دخترم، رفته فکر کنید. اگر پسندتان آید میگیرید به من زنگ زنید. آخر شاید یگان نفر دیگر هم آید. همین طور نه؟ البته. خوب هستید؟ بیا چنید اینجا. نه مرا به بالا برارید. داروهایم در همانجاست. میلش مرا داری؟ نه بخیر. بایسته. احتیاط شوید. بایسته. داروهایتان در کجاست؟ در حجره است.
بعدم شما رو گیر میکنم. مرحمت، خوش اومدید. خوش باشید. دخترم تو اینجا رو چیکار کردی؟ بیاید بهترش به شما نگویم. بچه‌تون رو گیریم. تشکر. مرحمت، بسری نیست. همه از که خوراک میخوریم. بعد اینقدر کار خسته شدیم باز مرا دعوت کردی هم دختر. بعد از اون کاری که شما برای ما کردید چیزی نیست. مرحمت کنید. شما در آنجا شینید؟ مایلش؟ بابا در آنجا بشینید. تشکر. گوش کنید خانم موسیه، هر چی پرسیدن میخواید رفت از پینور پرسید. دیگر از من چیزی نپرسید. من میپرسیدم اما چوره رو در گریختن دیدم. من هم فکر کردم که این گپوی گفتهش راست است. باز این رو در نزد پینور نگویید. با خدا از شما رو میگردونم. دیگر او رو نمیبینید. آخه من چکار کردم که او از من رنجیده است خانم جان؟ چکار میکردید؟ راستا با گپوی اون زن گوش کردنتون بس است. چرا این طور میکنید خانم موسیه؟ از هر چیزی خواهر باشید از پینور پرسید او به شما میفهمونه. مایلش اومده فهموند. مایلش من هم همین رو میگویم. مگر در بین مادر و دختر این خیل چیزها ممکن است؟ چندین سال یکدیگر رو ندیدید. از نیک مگر هر چیزی که شد اکنون گذشت. وعده میدهم من یکی دوش کرده پینور رو به اینجا میورم. اما یک خواهش دارم شما هم با او فشار نمونید. یعنی او این روزها کمی احساسی شده است. میترسم که روز بخدا شگون کار نکنند. مادر جان میوه بیارید. بنام بیارید بنام. بچه ها حالو خرید نکرده ایم کو. پگاه میگیریم. من آنقدر میوه را دوست نمیدارم. اگر یک چای دم کنید خیلی خوب می شود. مایلش حاضر. امروز برای صبحانه گرفته بودم. حاضر دم میکنم. چقدر گمان خوب داشته اید. در درونش دعا نگشته شده. همین طور گشاده می شود؟ نمیدونم. این را از کجا یافتی؟ نه دخترم. خانم ملک مرحمت. حیران شدید؟ مرا ببخشید شبانه شما رو خبر نداده آمدم. نه طور نگوید. مدارم داره. نه تشکر نمیداره. مرا در خونه انتظارم. فردا من کارهای جداشوی شما رو شروع میکنم. برای همین باید یک دو ورق رو امضا کنید. زحمت کشیده. این خیلی نگوید چه زحمت. یک چیز رو پرسم. مرحمت. روزی دعوا که ما می شود؟ ماهی آینده جلسه اولش گذرانیده می شود. اصلا اگر در بین کودکان نمیشدن این کار رو به آخر میرسونید. اما سودیه برای فکر کردنتون وقت میدهد. پدر؟ کیست او؟ خانم ملک. ادوکاتی که ما رو آزاد کرد. اکنون برای یک عمر بدبخت شدنت آمده است. خانم ملک میشه ما شما نرسید. پسرم تو چیکار میکنی؟ فرزند داند
همسرت را از دست داده ایستاده ای. با آنها دلت نمیسوزد. پدر گوش کنید. در نبودن شما کارهای زیادی شد. شما چیزی رو نمیدانید. پدر گوش کن دخترم. دیگر با این سببکاری ما را نکن. جناب خانم ملک، من عذر می‌خواهم. اگر خواهید پگاه به دفتر کاریتان میآیم، آنجا صحبت میکنیم. پدرم در این موضوع خیلی حساسم. مایلش چه خیلی که خواهید. گرچند این کشتی پیشتر ویران بود، حالا کشتیبان دارد. هیچ نباشد در بین سمت راست را میگیرد. تنها اینش را نگیره بودم. تا نفسی آخرینم را ندهم از فریده جدا نمیشوی. این را دانسته باش. پدا بیهوده به دفتر آن فکر نرفت. شاید او هم با این را کاری خیلی کند. شده نمیشود. کنی ده من بینم. از این طرف هستن؟ شود حضور میشم. خیلی کجاست؟ کوشش کرده است و دام بخیم. شاید کشده نمیشود. شکر میخواهید. کمتر. اگر نادرست نفهمی است یک چیز رو میپرسم. مرحمت پرسید. چرا وقتی کوچیدن از کسی به تو کمک نکرد؟ نزدیکانت، اویلت، مادرت، پدرت کجاید؟ ما تنهاییم. فرزندانم و من. وفات کردند. برای من بله. مادر جان این رو کشایید. چرا این رو میکشوی دخترم؟ میخواهم بینم که در درونش چیست. من به تو گفتم که در درونش دعا است. اگر کشوی میافتد بگردم میکنی. آفرین دخترم. لبای خانم آسیا. فریده اگر التماس کنم امروز به نزدم میایی؟ من امروز باید کار کنم. این خیلی مهم است. بله خیلی مهم است. مایلش میایم. تو بازدید. شرف پسرم سراغ فریده را نویس. چیکار میکنید؟ کلینم را میبینم. نبیره هایم را خبر میگیرم. پدر بیاید کمی صحبت کنیم. جدا نشو میگوید اما ما دیگر با فریده مشکل کرده نمیتوانیم. آخر چیزهایی است که شما نمیدانید. میدانم. مادرت همش را نگوید. پدر و مادری کلین ما معلوم نبوده. لیکن من میدانم او دختری من است. من باشم پدرش هستم. سراغ را نویس پسرم. خانم من میخواهم مسئله کشتن پینو را به شما شرح دهم. آخر خودتو میدانید رشت چیزی بد است. خودم را به چیکارهایی نمیبرد. احوال من اون وقتا خیلی وزین بود. یا از من میشوی یا به خود میروی گفتم. اما حالا خیلی پشیمانم. پدری کودک هم تو نبوده ای. خانم فریده نگفت که پدرش کی؟ نه خیر. البته نمیگوید. تو چی گفتن میخوایی؟ رفت از او پرسید. همه چیز رو میدونم.
بیا خیز کمال. با کجا میروید؟ احتمال چی نیست؟ به حیات کهنه‌مون برمیگردیم. پیشتر در حیات ما نبودیم. از این پس هم نباشد بهتر. نه تو چی گفتن میخوری؟ مرا مرده گمان کردنتون رو دوام دهید. من هم جانا رو مادری خودم فکر کردن رو دوام میدهم. همین طور نه شما رو ناراحت میکنم نه خودم رو. پینور من به تو زندگی کردن نمیتوانم. این رو چی فهمم؟ لیکن شما دروغگوی مرا فکر کردن میتوانید ها؟ پینور لطفا شنید یکتن. خیز کمال لطفا شنید. خیز کمال. ایساری من درکرد. من رفته دستوریم را شویم. این کاری شما خیلی نازک است. بیاش اینجا. شنید. آرام شد. اکنون معلوم شد که چرا شما مرا جواب نمیدهید. یعنی روبرو کردن میخواهید. مایلش مرحمت روبرو کنید. خانم فریده چی بودنی پدری کودک را گوید. گفتم نمیتواند. چرا؟ چونکی پدری کودک شوهری فریده است. مرا حامله دار پرداخت. بعد همراهی همسرش یک جا شده مرا کودک در دستم از در پیش کردند. همین طور نیست؟ گپ زن آخر چرا خاموشی؟ جواب ده آخر. البته نمیتوانیم. مرا به خانه زنی دین شده ناوردم. تو باشی با این طاقت نکرده برآمده نرفته بودی. همه این درست جواب ده آخر و مرا دیگر بد نکن. فریده خوبم. بیو اگر خواهی باوش خانه. نه بهترش روم. لطفا. دیلک آمدم خانم آسیا. با اینجا بیو. زود با فریده کمک. اصلا پایم خراب شدن. من طاقت کردن نمیتوانم. به خانم آسیا این زمان از آدم بودنم شرمی دارم. هم اون زن بیچاره و هم گلی من حیف شدند. هر جاشان هم قربانی شدند. خیر من این را صاحبی کردم. دیگر چیکار کنم؟ با دو کودک خودش تنها ماند. از کارش هم برآمد. حالش چه می شود؟ به خدا اگر فکری من عاجز را پرسید خانم فریده در اینجا کارش را دوام دهد. اما فریده اصلا این را قبول نمی کند. هم با پینور در یک خانه زندگی نمی. شما پینور را نمیشناسید. او هیچگاه کینه نمیگیرد. مثل کاه سوخته دود میکند و تمام. شما به این داد و فغانش اهمیت ندهید. اصلا او خیلی با وجدان است. حتی دیشب با گناهی من از کار راست گفته تا صبح گریه کرد. براستی؟ باور کنید پینار هم خیلی خرسند می شود. مایلش لیکن آقای کمال فریده این رو قبول نمی کند. به فکرم از شما قرضدار از پینار گفت. بله. هر تمام شما هم این رو بهانه کنید. به خدا پینار هم خرسند می شود. مایلش تمام. تو به نزد پینار خوب شد از خانم آسیا؟ خوب هستی؟ خوبم تشکر. گوش کن من نمیخواهم که تو از اینجا روی. این ناممکن است خانم آسیا.
من با فینور در زیر یک بوم بودن نمیتوانم. اما از من قرض داری؟ میدانم. من قرضم رو میدهم. در همین جا کار کرده میدهی؟ خانه کرایه گرفته ای؟ روزانه کار کرده بگویی به خانه اد میروی، همینطور با پینا رو برو نمیشوید. چی گفتی؟ فریده اصلا من میخواهم همین جایی. باش روزی شب مرحمت. روز بخیر پسرم. من خسروی خانم فریده هستم. او را دیده میتوانم؟ یک دقیقه خانم موسیقی برایم خبر بدیم. مایش. این جناب کی رو انتظار دارید؟ خسروی خانم فریده هستم. این همون شخصی نیست که تو رو از در پیش کرده؟ بله همون است. من طاقت نمیکنم. واضح جواب خانم موسیقی صفایم رو بیرون نکنید. مانید خدا جزایشون رو دهد. بله خدا جزایش را دهد. خودمان را گنده نکنیم. پدر؟ دخترم، این زن در اینجا چیکار میکند؟ بیایید گذارید میفهمونم پدر. نمانده که دیلم رو خالی کنم. مادری نبیرش از پیشش میگذارد. حتی چی حال دارید نگفت. مگر میپرسد اگر میدیده چطور مرا در دست کودک از در پیش کرده بودند. اکنون کاری کرده نمیتواند. از این پس تو به صاحب نیست. تو دختری من، دختری آسیا کرکایونلی هستی. درست، لیکن ما با کجا میرویم؟ به شرکت. بگاهی در شرکت به خاطر ضیافت میدهم. میخواهم همه دخترم را دانند و شناسند. و نزدیکی صاحبی کرسی خواهی شد. باید از خود ارادت کنی میتوانی؟ دخترم، تو در اینجا چیکار میکنی؟ مگر برای این زن شده خانه‌ات را ترک نکرده بودی؟ میدونم پدر. وقتی که من کار رو سر کردم در اینجا نبود. بعد از کجای پیدا شد؟ معلوم شد که دختر خانم آسیا بوده است. مردی در برش بوده کی بود؟ خیریدین در دست او بود. کمال، آخر به یادتون نیست؟ پینور همیشه میگفت که نیت او را کشتن دارد. حالا باشد شوهرش شده است. یک چند روز پیش آیله دار شدند. شرف چی؟ شرف این را میداند؟ نمیدونم پدر، نمیدونم. دخترم، من با شرف گپ زدم. او دیگر دعوا نمی کند. تو هم دیگر دعوا نکن دخترم. اگر در دل نباشد این چرا تغییر می دهد؟ من باید در اینجا کار کنم. از خانم آسیا برای یافتن آیدن قرض گرفته بودم. باید آن را پرداخت کنم. من برای چیم؟ من به شما این را روا نمی بینم. مگر در احوال وزین بودنتون را نمی دونم. به این هم روزانه در اینجا کار کرده بگاه به خانه برمی گردم. یک خانه یافتم. همین که جمع گیر کردم شما رو هم جیغ میزنم. اگر یگان مشکلی پیدا شد وعده دی که مرا خبردار میکنی.
ای به نزدی در چیزی گذاشتم میوه بنان هم هست؟ اینها رو کی گذاشته است؟ من میدونم که این رو آویخته است. کلید در دست من است. خوشو پسرم. اول خوراک خوریم؟ باز کارتوشکا میخوریم. از بگو کمی مونده بود. باز در برش کمی مکرون میپزم. من دیگر کارتوشکا خوردن نمیخواهم. من میدونم که شما چی میخورید. چی میپزید؟ سورپریز. خوب است پدر. شین پسرم شین، من با تو گپ دارم. در خصوص فریده گپ میزنیم. نه، در خصوص پینار. با پینار چی شده است؟ امروز وقتی به نزد فریده رفتم پینار را دیدم. در آنجا چی کار میکرده است؟ پینار دختری صاحب خانه بوده است. پینار؟ دخترش؟ من اون خانه رو دیده بودم، مثل قصر بود. اکنون پینار ثروتمند شد. گپ در سر این نیست خانم. گپ زنید پدر. پینار عائله دار شده است. کای؟ با کی؟ تو چی خبر نداری؟ نه. با کمال. با دشمنی جانیش کمال. خوش آمدید. خوش باشید. مرحمت. بذارید. مرحمت. خوش آمدید. خوش آمدید. مرحمت. خوش آمدید. مرحمت. چه زیبا. چه زیبا شده ای. مثل زنان ثروتمند. با فکری من هم این گونه جمعیت ها به تو فایده می‌آورد. همین طور. بله، بهتر است. بهتر شده است. گویا از این هم بهتر میشه باشد. امکانیت رابی؟ این رابی تماما از خود رفته است. خواطر نشو، من هوایش رو میگیرم. و پشتش نگاه نکرده از این شرکت گریخته میرود. کمی سر و سیما شوی خوب میشود. همینطور. تشکر. کنی با در اون در تو رو دست خالی جواب نمیدیم. کنی بیا. دخترک با اون حجره نداره. کنی بیا. لیکن عزیزم بعد از خوراک بخور. میلش تشکر. آفرین.
شام بخیر. میخواستم با خانم پینار صحبت کنم. با دختری خانم باشه؟ بله با دخترش. در شرکتن مجلس دارن دیر می آید. در شرکتن. خرج خیر شده است؟ خیلی خوب. پگاه هم پسید مادر جان؟ این طرف باشه شکمچت کلان می شود. تو مراد کجا شد؟ گم کردی مگر؟ نیست، افتیده است. در یکان جای خونه است. خوراکت را خورده بعد میابیم. مایش. محترم کارمندان خالدینگ کرکایونلی، برای بعد از روزی وزین کاری دعوتی مرا رد نکردنتون تشکر میگویم. اصلا وقتی زیادتون رو گرفتنی نیستم. خواطر نشوید، سبب امروز در اینجا جمع اومدنمون در آمدن من از جناب شما دعوت من ندارید. من زیاد نمیستم. از درون پسرم رو گرفته میروم. مایلش حاضر تمام می شود. لطفا انتظار شوید. خالدینگ کرکایونلی. برادر، چطور میگری؟ کجا میروی؟ میخواهم خانم رو که به خاطر او جمع شده ایم با شما شناس کنم. پینار جان، کنی بیا نزدیک من. کنی بیا جانا، کن بیا. چند سال نشود که سرداری شما هستم. این یک مدتی دیگر دوام می‌یابد. اما نفری که کرسی ام را صاحب می‌شود خانم پینار، یعنی دخترم. دخترت؟ خالدینگ هم پیش باشید. از این روز این جانب همکاری شما می شود. باوری دارم که با حکومت می کنم. پینار جان، اگر اون گفتنی داشته باشی مرحمت. نمیدونم چی گویم. آخر گوید که من خوشبختم که چنین مادر دارم. خدا عمرش را دید و مرا با جای او در کرسی شناند. اگر حقیقت را گفتن لازم باید. تو حقیقت را از کجا میداری؟ مهدار، حیاتی تو سخت و دروغ است. با من بپسرم. مایلش گیر. کی تو را اجازتی در اومدن داد؟ کی؟ پسرم را ده. گیر! دستت را گیر! پسرم از این پس همراه پدرش کلان میشود. پدرش؟ نه، به خاطر ادرس پدری است. کنی ده پسرم را پدری و کمال خود را به دست گیر. جناب، کودک رو لطفا با من دید. خواهش بکنم کودک رو با من دید جناب. جناب کودک رو با من دید. کودک رو از دستش گیر. ایستا همه‌تون رو حبس میکنم. اگر توانی پلیس رو جزن، من پدری کودک هستم. با من نگاه. اگر از این در بر اومده روی خطای کلان میکنی، در مقابلت آسیا کرکایونلی هست نسبت میکنم. شراب کودکم را ده. شراب من وعده میدهم به تو رو میگیرم. نه بیغم رو میگیرم. هم خانه رو جمع کن، میپوچه میگوید و هم به دستم کودک رو میدهید. بار کنه و پشت مادرتون بار کردن گیرید. آخر مادرتون همه غم شما رو میبردارد. خیلی غم خانم، ما همه یک جا نبیرم ما رو کلام میکنیم مگر او را دیگران کلام کنند. دست به دست نبیرم ما رو کلام میکنیم. باز مادرش دعوا میکرده است. دعوا میکرده است؟ دعا کند تا ما بالای او دعوا نکنیم. تنها برای خواهش ینگم خاموشم. تو چی میگویی امیر؟ همین وقتی گم شد خانم آسیا او را یافته بود. خیلی وقت در خانهش نگاه بین کرد. چند بار گمان هم کرده بودیم اما این کار میکرد. کار خدا را بین. بعدا ینگم در نزدش به کار در اومد. وقتی امینه را یافتند همش را فهمید. با خاموش ایستاد همینطور. آخر به فکرم برای آن خاموش ایستاد که کودک را محافظت کرده نگاه بین کرده است. آخر فکر کنید اگر به دست آدمانی بد میافتاد با کودک چیکار میکردند؟ امینه هم با اون زن مهر کرده است.
وقتی احوالچنین شده است ینگم با او رحم کرده است. انا دیدی؟ کلینی دوست دارد رو دیدی؟ خانه زنی رو که دخترش رو دزدیده است تازه میکنه. به خدا حیف، صد حیف پسرم. این کار تمام شد پدر، تمام شد. از این پس کسی با من در خصوص فریده گپ نزند. یاسین و امینه رو من با خودم میگیرم. کودکایم در نزد من کلام میشوند. دیگر بلا بفرستی مادرشان. چی شد؟ بیا جانم، بیا باز جانم، باز جانم، باز. تو در کجا بودی؟ در کدام قبر بودی؟ باز شوهرم بوده است. چرا مرا از شرف محافظت نکردی؟ آخر پدر کودک است کنم. من چیکار میکردم؟ ابله ترسون چک. چرا؟ آسیه مرا محافظت میکنند گفتی؟ من میبرویم. با کجا؟ باری آخر به شوهر فریده خبر میفرستم. یا مثل آدم کودک را آورده میدهد یا روزش رو میبیند. شرف رو نمیشناسد. دیگر هیچگاه روی پسرم رو به من نشان نمیدهد. او هم مرا نمیشناسد. قوتم را، قدرتم را با کی سر و کار دارد نمیداند. مرا نمیشناسد. تا باز گلکم باز به غضب نهاید. ترسون چک. شاید در برو افتاریده باشید. بگاهی بر اومده بودی. مادر جان بس ببینیم. نه من میبینم. اول میز رو جمع کنیم. Гонка спустидан лози беҳуда овора шуда мози кун. مرحمت. شما را ناراحت کردم، مرا ببخشید. دخترم تومورش را گم کرده است. گفتم شاید دیشب در اینجا افتاده باشد. تومور؟ ندیدم. خیر میکنم. اگر یافتم میارم. تشکر. من به بازار میروم. اگر یگان چیز لازم باشد به شما هم بیارم. امروز به کار نرفتی؟ نه آخر. نه چیزی لازم نیست. تشکر. خیر میلش. سلامت باشید. سلامت باشید.
فریده این حجره کهنه نیست؟ اشیاها از نیکیست؟ از صاحب خانه. چه خیلی صاحب خانه های بی‌وجدان هستند؟ تو با اشیاهایش به اجاره گرفتی؟ نه این طور نیست. او هم پرتویت گفته بود. خیر پرتو آخر در انبار ما اشیاهای زیاده است. هر چیزی رو خواهی بیار به اینجا. تشکر. فریده اصلا من به اینجا برای کاری دیگر آمدم. بچه ها کنی شما به حجرتان روید درستان را تیار کنید. مرحمت کنید. یگان چیز می نشید؟ نه فریده جون چی؟ در اینجا هم نیست. دخترم حجره ندارم. دختری من است. فریده دختری من است. دعای من رو شنیدی. با پای خودش رو به نزدم آوردی. فریده دیروز شوهرت به شرکت زده در اومد. وقتی پینور رو با کارمندان شناس کردنم هرچی از دهانش بر اومد گفت بعد خیریدین رو گرفته رفت. نخواست. با اویلدار شدن پینور و کمال طاقت کردن نتوانسته است. من چی کار کردم میتوانم؟ تو رفته با شوهرت گپ زد. اگر روزی نشود همش رو به خسارت فهمون. آخر این کاری خوب نمیشود فریده. من نمیخواهم به اونها ضرر رسونم. وگرنه من چیکار کردنم رو میدونم. میخواهم آدمگری کنم. احتیاج داری فریده؟ شرم نداری؟ نه تشکر خانم موسیه. آیسته آیسته همش رو حل کرده ایستاده ایم. شما فقط راحت باشید بس است. یگون چیز گفتنی نباشی من میرم. تشکر زیاد. باز بیایید.
بیا زود میلش فریده اینو صاحبی خونم آقای ایهن خوب هستی دخترم شد نترس اینجا بیا چیزی نشده نترس ببینی وقتی در رو کشادم بیهوش خوابیده بود چیکار کنیم؟ از کیفشون بارداره برو بارداریم من رفتم از پلیکلینیکی در بالا بودم دکتر رو گریزه میارم نمیخین اویسته خانم موچه به شما چشم خوب هستی؟ این تبنو خواست از پیش ما نبرو جانم تلفن کنه و مرا خبردار کن اگر پایم رو نیست کردن خواهی بهوده سرگردان نشد چون میدونم که روزهای آخری هفته فریده در اینجا کار نمیکنه. خیر این طور باشد خوش آمدی کنی گپ زن چی میخوایی؟ پینو باید هر چیز زودتر نقشه کشیم. این زن این روزی و فردا تو رو با نامناسب خودش میگذاراند. اگر به رسمیت ضروری سر شود احوال ما چی میشود؟ نامی پدر نامی مادر همش معلوم میشود. خیر نباشد دست همش رو رخو کنیم از او بخشش پرسیم با من مسخره بازی نکن. تو هر چیز زودتر چیزهایی رو که برنامه گذرانیده میتوانی گذران. خانه ماشین فرقی ندارد. بعد رفته در یگون بانک حساب شریکی میکشویم. پولهای آماده رو باشه در آنجا میگذاریم. باز یگون فرمانی دیگر؟ عقلت رو کار فرمون عقلت رو. هرچی میتوانیم گرفته از اینجا باید غیب زنیم. هم من این وقتا خریدی با پدرش هستن و مخلال میرسونن. اگر کارمون دوست رود دیگر برای او رو گذاشتن جای نمیبینیم. نخور میخوای که کارهاشون به جا مونند همینطور اوسیا همشون رو محو میکنن. من باشم این رو استراحت کرده تماشا میکنم. پینو تو از پس حسابای خوردی. ما برای چی با اینجا اومدیم؟ یک بخاطر بیار. حالا دقت اوسیا رو پریشان نکن تا از پس پر کردن کسی هستم. بگذار خیردین هم کمی با پدرش خورسندی بکنند. ای جگرم رو پاره کردی پاره. من بطفتنه داشتم نه اوسیا خیلی مهم است. با تو چی شده است؟ من میرم بکش خب انیخ نکردم اما دیگر بر نمی کردم. ایهن تو چی شوخی میکنی؟ من را ببخش تو همین جا بوده است. ایهن اگر شوخی کردن خوبی بد کن برای غمگینم کردی. اوسیا تو هم میدونی از آن که بعد از چندین سال پشیمان شده پس میگردیم خوبش از فاضل و این خطا که فاطمه بخشی. ایهن من برای خودت حیاتی نمیدیدم. خوشبخت تو به این سزاواری. belki yar aşkın esiriydim belki o sevdana serseriydim belki yar dermansız bir dertliydim sevdim amansız sevdim belki yar aşkının esiriydim belki o sevdana serseriydim belki dermansız bir dertliydim sevdim amansız sevdim.
تنها برای خودم حیاتی نساختم. چرا باز پیدا شدی؟ بیا. آقای تیمور از خانم آسیا خبر دارید؟ امروز به شرکت می آیم گفته بودند. مرحمت کنید. چه مسئله بود؟ اون کس میخواستند که برای وصیت نامه‌شون یک نمونه ترتیب دهم. خوب، لیکن این هر قدری به خانم آسیا دخالت کند به من هم دخلوره. کاری دهید من اون نمونه را بینم؟ اما خانم آسیا گفتند که او گپش رو گفته است. ده حاجت به این قدر صحیفه نیست. به ایشیل یکم تنگه نمیمونم نوشته در زیرش امضا میکرد بهتر نبود؟ از کسی امضا نمیگیره. اول من با خانم آسیا گپ میزنم. به این شرمندگی خاتمه میبخشه. خدا شفا ده. تشکر. باید تعجیلا در بیمارخانه بستری شود. در خانه کاری کرده نمیتوانیم. در بیمارخانه خوب رفتن نمیخواستند. همسایه ها گفتند. نمیدونم، باز شما با خودشون گپ زنید. اگر توبه نشون احوالشون هر روز بدتر میشود. خدا شفا ده. تشکر. احوالتون خوب است؟ صد شکر که چیزی مهمی نبوده است. چقدر زیاد میخواستم به این دروغ باور کنم، اما میدونم که وقت زیادی ندارم. کاش چیزی گفتن میخواستید؟ نه دخترم، بیا اکنون به پایان فراد. تو کودکان انتظارند. رو دخترم، زودتر. چیزی لازم شود مرا خبر دهید. میلش خبر میدیم. رو. برای 3 تنگ از تو روی گردوندم. اکنون بیشتر برایت نگاه کرده من پدرت هستم میگویم. شاید بس کردم. آخر چی میگویم؟ شما پدر من هستید؟ مگر این از روی آداب است؟ مگر چنین سوال دادن ممکن است؟ خیر حاضر نگویم کار میگویم. باید بس کردم. اما تو باید دانی شمایان رو من جدا کردم. من یک جا میکنم. آقای تیمور، خانم آسیا رو جغزم. کی باشد کی؟ ها
شما را در اینجا دیدن خیلی خوب است آقای تیمور. کمی دیرتر سبب اومدنم رو میفهمی. برای همین خرسند نشه. چرا ایستاده؟ رفته جرسن. خانم اوسیا نیستن. مایلش انتظار میشوم. رفته برای من یک چای بیار. مایلش. تو چی درد داری؟ همین که با خانم اوسیا گپ زنم هیچ دردم نمیمونه. به این هم همه تون رو از در بیرون میکنم. مرا دخترش را از در پیش میکرده است. دخترش هستی ها؟ بله دخترش. این طور باشد فریده کیست؟ آن خدمتگاری که دختر خانده تو بود. دختر حقیقی آسیا. شما مرا به عقل فکر میکنید؟ همه حقیقت رو میدانم. البته همش رو به آسیا میگویم. شما را از درش پیش کردنش برای من بسنده است. مرحمت. با فکرم خطا میکنی. یعنی از این کار پول زیاده کار کرده میتوانی. پینور چرا میگویی؟ احمقی نکن. تو خاموش گوش کن. هرچی ما گیریم نصفش رو میگیریم. مایلش. پینور خاموش آخر او همش رو میداند نمیبینی؟ باز یک شریک دیگر همین طور. زنی با عقل است. هیچ نباشد تو هم مثل من عقل داری. اگر فریده معلوم شود چی شده است رو میدونی. هر دیامون هم چیزی به دست آورده نمیتوانیم. از این احوال تو من خوشحال میشم. کمی دیگر داره کن. التجا کن. حاجت به این شرطنامه ندارم. تنها از آسیا یک سوال میپرسم. هر دو شما را از درش پیش میکنم. تیمور بس کنید. آسیا میآید در وقتش. گوش کن این کارو اصلا نکن وگرنه پشیمون میشی. خوش آمدید خانم اوسیا. خوش باشی. سلام خانم اوسیا. با شما چی شده؟ خوب نمینمایی. خودم رو بد حس میکنم. تیمور تو در اینجا چیکار میکنی؟ حالا وقتی رفتنش است. تو کاردار نشو. تو با دختری من چطور گپ میزنی؟ چنانه که سزاوار است گپ میزنم. درست گپ زن. او دختری من است. دخترتونه؟ این طور باشد اثبات کنید. کنی در کجاست اثباتش؟ من نمیبینم. من میگویم بسنده نیست مگر؟ بسنده نیست. مقدام اشیاء را از میراث محروم میسازه بسنده نیست. برای اثبات کردن دخترتون هرچی زودتر تحلیل دین کار طلب میکنم. تو کی هستی که از من از اوسیا کراکویونلی اثبات طلب میکنی؟ پینور دختری من است. برای همین وصیت رو عوض میکنم. برای اون که بعد از مرگم کنه‌های خونمگ مثل تو دخترم رو تشویش ندهند. اکنون رو دفشار. به این هم تعبم خیره است. سخنی آخرین همین. تو بازید آقای تیمور. آن وصیت را امضا نمیکنی خانم اوسیا. اینقدر زیاد عمر نمیبینی. خانم اوسیا آخر او به عقل است. اهمیت ندهید. مانید خودتان رو زیخ نکنید. نه برای اون نیست. یا اینکه فریده شما رو زیخ کرد. امروز پدرت رو دیدم. پدرم رو؟ چطور پدرم رو؟ پدرش رو؟ در کجا؟ چطور؟ در حقیقت خانم جانو چیزی گفتن نمیخواهم و بالو بر اومده کمی استراحت میکنم. روید البته استراحت کنید. چیکار میکنید؟
پدرم برآمد. من گفتم که باید زودتر تدبیرمان را اندیشیم. خیر حالا حق دهان تیمور را دادیم، اما خودت دیدی او یک روی کرده آن تحلیل دین را طلب میکند. خیر گویا خانم آسیه را کمی فریب دادیم. این آدم چی؟ او ما را به حالمان میگذاشته باشد؟ با من نگر. این آدم زنده بودن فریده را میدوند؟ البته میدوند، مگر این طور میشود؟ وقتی من در بیمارخانه بودم اومده دخترش را بوسیده رفت، اما از آقای غالب پول گرفته است. نخواد. اکنون چی میخواد؟ باز او هم به جستجوی دخترش نبراید؟ ای کنی خیز رفت، کنی دهانی آسیه را کن، کنی فهم اصلی کار چی بود است. با آن نگاه کرده تدبیرمان را گیریم. زودتر زودتر. بچه ها من به نزد امک ایهانتون رفته زود برمیگردم. مایلش مادر جان. آقای ایهان این بار حتما میپرسم. آقای ایهان بازداره اونجا نفتیده باشد. این احوال با کجا رفته باشد؟ ممکن است درایم؟ بیا جانم بیا. من طاقت غمگینی شما رو ندارم. درونم پاره پاره می شود. اگر به شما کمک کرده توانم. با من بودنت بسنده است. میلش من فکر کردم این آقای تیمور در این موضوع گپ نزن. اگر آتش باشد هم با اندازه خودش می سوزد. یعنی اصلا من پدرم شما رو غمگین کرد. آخر ما حتی گپ نزدیم. خب خیلی خوب. یعنی شما او رو در راه دیدید همینطور؟ در خانه فریده او رو دیدم. یه وای خدایا. چی شد؟ به تو چی شد؟ خوب هستی؟ آخر نام فریده رو شنده حیران شدم. در اونجا چیکار میکرده است؟ صاحبی خانه بوده است. از نام فریده باوری داره؟ یعنی اگه چیز دیگری نه؟ باز چی بوده میتوانیست؟ فریده همین طور گفت. نه من حیران شدم. این خیلی تصادف رو شنیده. آخر حیات پر از تصادف هاست. کی میگفت که بعد از این قدر سالها اولش خیلی وزنین بود، بیمون بوده. خیر بعد از این پس نیتی بخوردن داره؟ نمیدونم پینار، با یک خلاصه نامده. حالا هم مزورد. یعنی شما حق دارید. آخر شما رو پرتفته رفتم. فکر میکنم اصلا من هم گناهگارم. حامله دار بودنم رو از او پنهان داشتم. اما چیکار کنم؟ آخر من زنم. یعنی تنها برای کودک شده خانه دار شدنش رو من نمیخواستم. اصلا خیلی درست رفتار کرده.
اگر شما رو کمی هم دوست می داشت در این قدر وقت شما رو باری هم سراخ کرده می بود.